کاروانی آرام در دل بیابان پیش می رود و عشق بی صدا آغاز می شود. نگاه لیلی و مجنون از دور گره می خورد. دلها بی اجازه عاشق می شوند. کنار چشمه دستها تصادفی لمس می شوند و دلی در دل گم می شود. پدر با خشم سخن می گوید. لیلی خاموش تنها به عشق نگاه می کند. مجنون می رود بی هیچ وداعی. لیلی فقط نگاه می کند و می ماند. تنها با شتر در دل صحرا مجنون نام لیلی را در باد می خواند. میان چادرها لیلی لبخند نمی زند. دلش سالهاست رها شده است. لیلی در لباس عروسی ساکت و بی جان پیش می رود. دلش جای دیگری است. لیلی آرام خفته است. شمعی بالای سرش می سوزد و شب را می گرید. مجنون سر بر آرامگاه لیلی نهاده، نفس آخرش را با نام او می سپارد. تنها خفتند، اما نامشان در قلب عشق ماند.